بچه‌ها سلام، خوش اومدید به چنل من. آقا امروز می‌خواستیم باهاتون در مورد گرفتن اقامت توی کشور برزیل و اینکه از چه طریقایی میشه اقامت گرفت باهاتون صحبت بکنیم. پس تا آخر ویدیو با من همراه باشید و این ویدیو رو هم برای دوستاتون، کسایی که میخوان مهاجرت کنن به کشور برزیل بفرستید، چون میتونه خیلی به دردشون بخوره. بچه‌ها شما از طریق‌های مختلفی مثل ازدواج، مثل پناهنده شدن، مثل تولد فرزند و تحصیلی و کاری میتونید اقامت کشور برزیل رو بگیرید که الان براتون راجع به هر کدومش توضیح میدم که چه جوریه. تولد فرزند یکی از راههاییه که خیلی الان اقدام میکنن برای اینکه بتونن اقامت و پاسپورت کشور برزیل رو بگیرن و میان به کشور برزیل با ویزای توریستی و اینجا فرزندشون رو به دنیا میارن و میتونن همینجا بمونن. شرایطش هم اینجوریه که شما وقتی که نزدیک زایمان فرزندتون شد ویزای توریستی رو میگیرین و میین اینجا فرزندتون رو به دنیا میارین و فرزندتون وقتی به دنیا میاد بلافاصله پاسپورت کشور برزیل رو میگیره و خانواده درجه یک مثل پدر، مادر، خواهر، برادر میتونن بعد از 1 سال موندن توی این کشور راحت پاسپورت برزیل رو بگیرن و جالبش اینجاست که وقتی فرزندتون به دنیا میاد به تمام خانواده درجه 1 اون پاسپورت رو میدن. فقط کافیه که شما 1 سال اینجا بمونید و حالا تو این 1 سال میتونید به کشورتون هم مهاجرت کنید، برید برگردید هر جایی که میخواین. فقط باید مقدار 1 سال تو این کشور بمونید و بعد از 1 سال یه پروسه‌ای داره که میتونید راحت پاسپورتتون رو بگیرید و خیلی از کشورهای دیگه اقدام میکنن برای این کار و پروسه‌ش هم خیلی راحته. و وقتی که این پاسپورت رو بگیرین، این پاسپورتی که خیلی با ارزشه و شما میتونید باهاش به 200 خورده کشور دنیا سفر بکنید. به آمریکا و کانادا هم میتونید سفر بکنید با ویزا و پروسه ویزا گرفتنش برای آمریکا کانادا رو خیلی راحت میکنه و کشورهای دیگه هم شما کلا اروپا و ژاپن و اینا رو میتونید بدون ویزا اصلا به این کشورها سفر بکنید با داشتن پاسپورت برزیل. بچه‌ها از طریق اقامت کاری یه چیزیه که یه مقدار سخت هستش و توی همه کشورها جاب آفر و اقامت کاری گرفتن یه مقدار یه پروسه سختی داره، چون باید توی اون کشور یا شما اون کاری که انجام میدید توی اون لول کاری که هستید خیلی تاپ باشین که بخوان شما رو اینجا استخدام بکنن و مثلا مردم خودشون رو استخدام نکنن یا مردم خودشون نتونن اون کار رو انجام بدن، یا اینکه باید انقدر نیروی کار توی اون کشور کم باشه که به شما احتیاج داشته باشن و شما رو بخوان استخدام بکنن. ولی گرفتن جاب آفر از طریق سایت‌هایی مثل لینکدین میتونه براتون یه پروسه‌ای باشه که انجام شدنی باشه. اونجا شما رزومه کاریتون رو قرار بدین و بهتون پیغام میدن، حالا جستجو میکنن کسی که با تخصص شما بخوان توی تخصص خاصی باشه بهتون پیغام میدن و میتونید باشون ارتباط بگیرین و کاراتون رو انجام بدین و از طریق اقامت کاری به این کشور بیاین و اقامتتون رو هی تمدید بکنید. وقتی که سر کار برین و شغل پیدا بکنین با گرفتن یه کاغذ و شرایطی از کارفرماتون میتونید اقامت بگیرید و هر سال هی اقامتتون رو تمدید بکنید و باید خیلی خوش شانس باشید که توی اون کشور هیچ کسی نباشه که اون کار شما رو انجام بده که بخوان شما رو استخدام بکنن برای این کار. این یکی از شرایطیه که یه مقدار سخته. حالا توی کشور برزیل یه ذره سخت‌تره چون شما باید حتما زبان برزیلی هم بلد باشین تو اون کارتون. حالا هر چقدر که تخصص داشته باشین باید زبان برزیلی رو بلد باشین تا یه حدی که بتونید اون کار رو انجام بدید. بچه‌ها اقامت تحصیلی هم یکی از شرایطیه که توی برزیل وجود داره ولی شرایطش یه مقدار سخته. وقتی شما تحصیلی وارد این کشور میشین باید شروع کنید تو اون رشته که میخواین درستون رو بخونین و به زبان پرتغالی هم هستش و وقتی که مدرکتون رو بگیرین 6 ماه بهتون فرصت میدن که کار پیدا بکنید. وقتی که کار پیدا بکنید سر کار برید از کارفرماتون میتونید یه برگه‌ای بگیرید که با اون برگه به شما اقامت میدن، مثلا 1 سال 2 سال، و بعدش دوباره میتونید اون اقامتتون رو تمدید بکنید. و وقتی کار پیدا بکنید اقامتتون، یعنی ویزایی که دارین، ویزای موقتی که دارین، به ویزای کاری تبدیل میشه و اگرم نتونید کار پیدا بکنید فکر میکنم که باید با این کشور خداحافظی بکنید. وقتی که کار پیدا بکنید گفتم یه نامه‌ای بهتون میدن که مثل اشتغال به کار میمونه و شما اون نامه رو میبرید پلیس فدرال و اونجا اقامت شما رو اوکی میکنن، تمدید میکنن و اون نامه برگه معتبریه برای اینکه شما بتونید اقامتتون رو بگیرین و خیلی مهمه.
و با اون برگه پلیس فدرال به شما اقامت 2 ساله میده و با گرفتن اون اقامت بعدش دیگه همه چی واسهتون خیلی راحت میشه تو این کشور. بچه‌ها چنل منو حتما سابسکرایب کنید، ویدیوها رو لایک کنید. بچه‌ها وقتی شما ویدیوها رو لایک میکنید این باعث میشه که یوتیوب بفهمه که اون ویدیو، الگوریتم یوتیوب بفهمه که اون ویدیوی خوبیه و بیشتر پیشنهاد میده به همه و یه قوت قلب و یه انرژی هم به من میده که بتونم ویدیوهای بیشتری براتون تولید بکنم، چون این چیزی که واقعا 1 ثانیه بیشتر وقت شما رو نمیگیره لایک کردن یه ویدیو یا سابسکرایب کردن چنل. پس حتما این کارو بکنید و تو این راه به من کمک کنید. مرسی. بچه‌ها یکی دیگه از راههایی هم که شما میتونید باش اقامت بگیرید مثل همه کشورهای دیگه پناهندگیه که شما وقتی برسید برزیل میتونید اقدام کنید برای پناهندگی و بعضیا به اشتباه فکر میکنن که گرفتن پناهندگی تو این کشور فقط برای مهاجرین افغان هستش، ولی در صورتی که اینجوری نیست. اینجا از هر کشوری شما میتونید پناهندگی بگیرید، اقدام بکنید. ایرانی، ونزوئلایی، حالا مهاجرین افغان خیلی ها هستن که اینجا برای پناهندگی اقدام میکنن، ولی چون یه چیزیه که ازش خیلی خبر ندارن و یه کشوریه که اطلاعات ازش یه مقدار کمه، بعضیا به اشتباه فکر میکنن که این امکان واسهشون وجود نداره، ولی شما میتونید پناهنده بشید و پروسش هم خیلی پروسه راحتیه، ولی چون یه مقدار طولانی و مفصله من اینو توی ویدیوی بعد براتون توضیح میدم. حتما ویدیوی بعدی رو ببینید چون مفصل میخوام راجع به پناهندگی صحبت بکنم، چون این ویدیوی طولانی میشه. گفتم اینجا بهتون خلاصه بگم.